سلام و درود خدمت دوستان پیج ترفنکته. دوستان یه 10 تا کارهایی که نباید انجام بدی رو من سریعا بهتون میگم، خیلی سریع، میخوان تایم ویدیو زیاد شه و عشقین. خب بریم سراغ اولی. یک، دوستان وقت تا هدر نده. وقت تا هدر نده. با کلیپ دیدن های زیادی و اکسپلور گشتن پولی تو کارتتون نمیاد و خرید براتون انجام نمیشه. همیشه حواست باشه. دو، بدون هدف راه نرو. روزات بدون هدف شده. من خودم دیگه وقتای تایمای بدون هدف تموم شده و هیچ آپشنی برای من نداشته، همش آپشن منفی. پس هدف داشته باش، یه کاری هدف دنبال کن، ان شاءالله به نتیجه میرسی. سه، از شکست نترس. تو باید شکست بخوری. شکست مقدمه پیروزیه. تا دلت بخواد از این ضرب المثل و از این حدیث، حتی تو قرآن که بعد از سختی آسانی هست، نباید سختی شکست دیدی دیگه بگی نه دیگه من کارم تمومه. اصلا نترس. 4، دنبال پول سریع یه شبه نباش. من بودم دنبال 33 سال سن دارم، به خدا به جای نرسیدم. یه شبه ضرر کردم، مال از دست دادم، ولی چیزی گیرم نیومد. از من به تو نصیحت. 5، حرفای منفی ول کن. حرف منفی ول کن بابا. والله بلا مشکل اصلی ما خود ایرانی‌ها حرف منفی، همش تلقی منفی میکنیم. بیان یکم مثبت فکر کنیم، والله چیزی نمیشه. اینو یه هفته امتحان کنیم و مثبت فکر کنیم. خب 6، تنبلی رو ول کن. تنبلی همه کارا خراب میکنه. تنبلی اصلا هزار نوع امراض و مریضی برات میاره، هزار نوع اعصاب خوردی، افسردگی، انواع بیماری روانی ها به طرف تو میاره. پس منفی فکر نکن، تنبلی هم نکن. خب رو خود سرمایه گذاری کن. بهترین پروژه خودتی، مطمئن باش بهترین پروژه خودتی. رو خود سرمایه گذاری کن، نرو کسی نبرو برادر خانواده از این پول بگیر از اون پول بگیر. رو خود سرمایه گذاری کن، خودت به خودت پول قرض بده، به کسی دیگه از کسی دیگه ببخشید نخواه. 8، کارا رو پشت گوش ننداز. صبح میرم حالا ورش که شنبه شروع میکنم، باشگاه شروع کنم، نه باز یک شنبه شروع میکنم، دوشنبه شروع میکنم. به خدا تا بگذره یعنی 1 سال گذشت و تو هیچ کاری نکردی. پس کارا رو پشت گوش ننداز. ارتباطات هم بچه با دوستات قطع نکن. ارتباطات طلاین، ولی با دوست اقتصادی، با دوست سالم، با اولا خانواده بعد دوست. این همیشه تو مغزت فرو کن. اگه خانواده خوب کنه اصلا چه خوب چه بد پشت تو هستن. تو اگه خدای نکرده حتی اگه جوب گردم بشی، حتی اگه تو کارت خوابم بشی، به خدا فقط خانواده پشتته. پس حواست باشه. بخشی که سرتون درد آوردم، عشقین، سابسکرایب کنید پیج ترفنکده. یا بریم امو سهراب. خدا نگهدار.